شرارت و شیطنت طبیعت قدرت‌های غربی است. آمریکا و اروپا هم ندارد. البته آمریکا شرورتر است. آمریکا شرارتش بیشتره به دلایل مختلف. مخصوص این شخصی هم که حالا در رأس دولت آمریکاست، مخصوص این هم نیست، سیاستشون اینه. به من گزارش دادن که در همین قضایای اخیر کنگره آمریکا، این آمار جالبیه، کنگره آمریکا در سالهای 96 و 97 226 طرح و لایحه علیه جمهوری اسلامی یا تصویب کرده یا ارائه کرده. 226 طرح ضدیت و خباثت علیه جمهوری اسلامی، شرارت دیگه. حالا البته اینجا من یک گله‌ای هم از مجلس خودمون بکنم، مجلس شورای اسلامی خودمون چند تا طرح و لایحه در مقابل خباثت‌های آمریکا ارائه کردن یا تصویب کردن. خب پس این قدرت‌های غربی اینن، از اینا انتظار نمی شود داشت. اینجا مرکز مقاومت است.